به نام خداوند مهربان و بخشنده، سلام علیکم بیننده های عزیز تلویزیون جهانی آریانا. بازم در خدمت شما عزیزان قرار دارم با تقدیم نمودن برنامه 59 دقیقه دوئل. امید است که تا پایان برنامه با ما باشین و از برنامه لذت ببرین. دوست عزیز و دوست عزیز، امروز در برنامه تنها نیستم، آشپزای عزیز با ماست، همکاران عزیزم و داوره عزیز. پیش از اینکه با داوره عزیز آشنا شویم، دوست عزیز با آشپزای عزیز آشنا میشیم، ببینیم که کیها امروز در برنامه رقابت میکنن. سلام، من جمعه خان هستم. ای سال میشه که در بخش آشپزی کار میکنم، تجربه آشپزی دارم. غذاهای خارجی و داخلی را بهتر پخته کرده میتوانم. غذای مورد علاقه قابلی است که خوب پخته کرده میتوانم. حالا می خواهیم که در 59 دقیقه اشتراک کنم، به امید از اینکه برنده شوم. سلام علیکم، من محمد ظفر هستم. 3 سال میشه که آشپزی میکنم. غذای داخلی و خارجی رو خوبش پخته میتونم. ورزش شراکه خوش دارم. فوتبال از خودم میگم، پیره فوتبال میکنم و حالا میخواهیم که در برنامه 59 دقیقه اشتراک با امید از این کامیاب شد. دوست عزیز، با آشپزای عزیز آشنا شده این نوجوان ها امروز دیگر رقابت دارن و سید ظفر کت جمعه خان امروز رقابت داره. ببینیم که کی برنده و کی بازنده مسابقه میشه. حال هم با داوره عزیز آشنا میشیم، ببینیم که کی ها هستن که در این برنامه قضاوت میکنن. سیف الرحمن تخاری، اجمل جان عطل، برکت الله جان عزیزی. دوست عزیز، با داوره عزیز هم آشنا شدیم و حال هم زمان رسیده تا همکاران بسیار خوبی ما صوفیه جان و بی‌نظیر جان خواهش کنم که وارد استودیوم شوند با آشپزای عزیزی که امروز در برنامه رقابت دارن. اینا هم آماده هستن که وارد استودیوم سرخ شوند. سلام، سلام بردویتان. سلام بهیت جان، خوب هستین؟ خوش آمدین. سلام دوستا، امیدوارستم همه تان خوب جور باشین. بهیت تا اجازه نده ما نمیتونیم داخل بیاییم. خوب شد امروز این یک نفر آشپزه عزیزم میاین داخل. ما آمدیم یک اجازه دیگه بگیریم صوفیه جان یکم مریض است دوست عزیز و فکر کنم که بی‌نظیر هم یکم هوا رسیده خب. خوش آمدین صوفیه جان. سلامت باشین. سلام تقدیم میکنم خدمت تمامی علاقمندان برنامه 59. با امید از اینکه همیشان صحت و سلامت باشن، این برنامه رو تا پایان تماشا کنید. زنده باشین. تشکر دوست عزیز. امروز دیگه برنامه هیجانی خود بود و تا پایان برنامه با ما باشین. حال هم از همکار بسیار خوبی ما غلام جان یما خواهش میکنیم که وارد استودیو سرخ شوند و ببینیم که در بین بکس سرخ چی جا بجا است و کدام مواد است که اردو آشپزا باید سه نوع غذا بپزن و این مواد در استفاده کنن. غلام جان آماده استی که ببینیم در بین بکس سرخ چی است؟ آماده؟ بریم. 3 2 1 مکمل یک چند تصویر همه تو رو بگیرین. دوستای عزیز، دیدین که در بین بکس سرخ کدو برآمد و فکر کنم که کدو بسیار آسان است در سینه و غذایتان استفاده کرده میتونین. ظفر جان چطور؟ و تسنگا راحتی ورسا؟ او راحتیم. بلکل سامده. خب آماده استین که برنامه را آغاز کنیم؟ 3 2 1 آغاز دوید. 59 دقیقه آغاز دوید.
زفر جان چی آماده میکنی؟ باش یک سینما رو کامل بمونه منتظر کدو هیچ نبودین نه؟ منتظر کدو هیچ نبودی؟ نه خیره خوش کنم گپ نه فکر میکنی شاید حتماً باید سیب باشه یا یک حتماً منتظر یکی از میوه‌جات بودی نه؟ آه سیب میوه بهتر بود خب کدوم یعنی کدوم مزه خاص نداره میتونی راحت استفادهش کنی؟ نه میشه طعم نداره تندی نداره راحت است هم رایش بگه هرچی که آمده کنی اینقدر تخم زیاده چی میکنین؟ نکنه تخم گوش میدین ای با خطر چی گرفت سینه مرخ باقات برنامه است و جمعه خانم در امی آغاز اما تو کل چیز گم کرده و میخوای پیداش کنه جمعه خان چی رو میپالی؟ باشه قاشق نه قاشق؟ آه قاشق بیا اینجا هست خونه از اونو اگه میگیری بگی کفگیر چی آماده میکنی امروز؟ چی فکر میکنی؟ میتونی سه غذا از کدو آماده بسازی؟ نه میشه نصیب و قسمت چی در دیگ باشه در کاسه ما برای مجبور دیگه چیزایی که در دیگ هسته کلشه بر ما بیننده ها بگی بخیر دیگه تابال خوب مایی میبازیم سه غذا را آماده میکنیم باز کدو را چه قسم استفاده میکنی؟ یا با کدو مایی رخته میکنی؟ کدو را هم دیگه میکس میکنیم خیلی خوب شیرینی چطور؟ شیرینی از میوه‌جات بسیار خوب این خودت که آمده میکنی بسیار متفاوت تا سختش هم نکردی اما تو یک دفعی سیگاری هست و میخوایی سرخش کنی سرخش میکنیم باز اخته میکنیم خواه سرچفه چطور با نمیرم زود خیلی بخواهی میکس کند فنجانو در قامته شما میکس نمیشه فنجانو دقیقه خلاص میشه زفر جان قاشق خرد بگیرید کمی نمک بینش بندازین راحت تر میکس میشه دی برنامه من بالاخره کم کم آشپز شدیم پوست سخت داره اینالا کم بود که دیگه همین کدو دمی سر رو من بخوره پوست خیلی سخت است فکر کنین که دیگه پوست کردن از این قم مشکل است پخته کردنش چقدر مشکل باشه پخته کردنش مشکل نداره پوست کردنش مشکل داره خب بسیار موفق باشین خیلی مثلا از این کدو بسیار برانی مقبول مزدار پخته میشه اگر من جای از یک پزا می بودم از اینجا نقشاش پزا بازی کردی یک برانی پخته میکدم این دو نفر گپ نمیزنن از او خاطر مام دیگه اما تو راجز استاد است چی بگویم بالاخره پوست شد هنوزم مانده مانده اول مواد سوپ آماده بکنین صبور بیان امیده یک جوش میخوره سوپ کم دیرتر آماده میشه باشه آماده ایش میگه چیزایی رک بیرزیم میگه لطفا امور عملی کنین دلم تنگ شد خب دوست عزیز صوفیا جان و بنظیر جان و آشپزه عزیز 5 دقیقه زمانی که ما بر شما تعیین کردیم البته 59 دقیقه که زمان تعیین کردیم 5 دقیقه زمان گذشته و بقیه 54 دقیقه الی ختم دوئل باقی مانده. اینجا آشپزای عزیزم خوب مصروف کار هستن. ما هم یک وقفه کوتاه داریم و باز وقفه برمیگردیم برنامه را ادامه میدیم. ادامه برنامه از دوستان بازم خوش آمدین. همینجا صبور جان و جمعه خان از اون خاطر چیزن بان خودش گپ بزنه گپ نزدن. چند دقیقه برنامه گذاشته هنوزم امو مواد آماده کردن و نمیفهمم
می تو هنوز خلاص نشده. نی خیره نگوین، بخاطر زمانتان کم است، یک وقت متوجه نمیشین 59 دقیقه تمام شده، باز نگوین که چرا به ما نگفته بودین. اگه قدر آهسته آهسته کار بکنین پس میمانین. و جمعه خان کاراش زیاد پیش رفته. ظفر جان کارای زیاد پیش رفته متر است؟ والا دیگه مجبوری شده برنامه که کار پیش نبرین. یعنی کجا از این مجبوری است که خودت موزش بازی میکنی؟ خود داورای عزیز بنی مانا فیروز جان مدستیارشان کسی یک قسم میدون که هیچ نگو دیگه. جمعه خان از آغاز خسته شده و کارهای خودم مجبوری میگه، ببینیم که مجبوریش تا پایان چه قسم تمام میشه و چی پخته. یعنی در شروع برنامه اگه مجبور باشید آخر برنامه به خیال میستید باید فرار کنید. استودیو رو ترک کرده باید برین دیگه. خب بگه کدوار که تو برش میکنی به چی اضافهش میکنی؟ به چی استفاده میکنی جمعه خان؟ استفادهش نمیکنی؟ باشه میامد من استفاده میکنم. دل میشم یاستینا رو بر بزنم و میجه سبسه یاش پذیر شروع کنم. ما یک کار در بگیرم و امرای جمعه خانم یک کدیر برش کنم که زود تمام کنم. دلم تنگ شد دیگه، بالاخره یک کار باید بکنم، یک دست کش بپوشم. کاش برم اجازه بتنم اینجا بیایم. سعید جمعه خانم؟ آجل آجل. نیستی؟ نه فکر میکنی امتیاز تا باز من میگیرم، من هم تو پیش خود فکر میکنم او گپ نیست. آها درست هست، اما دستیار خودت بسیار زیاد فعال است، خوبم پیش میره خودت. نه بی نظیر خودت نبودی، من آشپز تگیر کردم که یک تخطی انجام داد. چی کرد؟ همون لیمو بیخی از پیشش رفت داخل دی کرده پوستش یک جا لیمو میخواسته درست کنه، اشتباه کرده بوده کدو بودم. کدو یادش رفته؟ نه در بین از سوپ هم کدو ننداخته و در بین از این مرغ هم استفاده نکرد. خب خیر باشه، این دیگه امروز به دل خودش آشپزی میکنه. به دل خود آشپزی میکنه. من از خود پیشتر گفتم دلم تنگ میخوایم یک دست کش بپوشم بیایم شروع کنم اینجا کاره و کدو پختن. آی ای ماهی بیچاره اینجا چیال داره، من هم میفهمم. جمعه خان خودش مصروف برش کردن است و دستیارش ماهی را دیگه بیخیه گفته به نظیر امروی ماهی خوشونت کرده. ببینین بیننده های عزیز هیچی نمانده تا کت کشت چرا این قسمی انداخته یا نتیجه همه قدر برش کردن و گاز بیچاره هم قسم میره نیل جبه خانه اصراف است و اصراف است. خب اگر این گاز استفاده نمی کنین بیاین خاموشش کنین. امی دستیار جمعه خان کی است؟ دستیار جمعه خان کی است؟ آمدی؟ گاز چرا روشن ماندی؟ فکر رو مایی کم نداری؟ خب امور خاموش کن. جمعه خان تا که خودت آمدی دیگه ماهی رو خوب آماده ساخته دستیارت، چی هم نمانده دهش تکه تکه شده. این دیگه پایی منم نمیشنم، هم برایم دستیارش مصروف است. یک برای ماهی بیچاره رو خوب ببین که چی حال آمده سرش. صوفیه جان تر نده اون میزو قسمی نیست، اینجا هم زفر جان رو گفت نمیده. یعنی که پایی منم نمیشنم، بچه بکت که گفت میزنم. نه ماموره قواسته. خب خیرم کارای خدا رو درست انجام بده نه نه. خودت چطور کار میکنین؟ بازارتون خونی؟ گپ خوب بزنین حداقل. مدق میارم این قسمی تنها تنها گپ بزنم. چطور؟ باش که میگی. دلمه ما میده کنم بر سوپ براتون. زردک دلمه. اگه میگین ما یگون قرار کنم. خب جمعه خان. خب. به نظرم کرمه ماهی درست میکنین؟ آه کرمه ماهی. خب بسیار خوب. دیگه چی داشتم اندازی؟ مندازیم. فکر میکنی اون نمرات را که یعنی مد نظر گرفتن با این غذایت خودت بتونی پوره کنی و برنده شوی؟ حالا برنده و نصیب و قسمت. خودت دیگه کنی که تقدیر به قسمت تصمیم کردی؟ آه دیگه چی که تقدیر باشه. آها درست. در رابطه به زفر چی فکر میکنی؟ خودت زیاد کارهایت خوب پیش میبری یا او؟ والا چی بگویم؟
هر چی که میخوایی بگو مقصد هر دوی ما یک رقم راه میریم دیگه عالی بسیار خوب ما گفتم خیلی دستیار پاش پس خانه رو در داد چند سال آشپزی میکنی زفر جان؟ چند سال آشپزی میکنی؟ سه سال میشه آشپزی میکنی تا بال کدوم آشپزی بسیار کلان هم کدی که مثلا بر 100 نفر یا کم کرد کم کم آشپزی 20 نفر کردیم 20 نفر خب ما هم میتونم که آشپزی هم نکنیم در خانه 20 نفر میمان بیه برش آشپزی میکنم بس هست برمه مایی صوفیا جان بیا قضا آباده شد نیکتی گوش نشدی خب باش که چی آماده کردن این چپس هست یا چپس کدو چپس کدو خب برمه میتین از این چپس کدو تا خب خیلی یک کم شده کش که ما باش پخته شد پخته شد آل دور برو های باشی که پخته شده من ببینم که مزش چیگونه است سعی کن نسوزی صوفیا جان نه من هم این خورم پرید هستم کاش نمک هم میداشت بیخی خوشمزه میشد میت نشونید زفر جان این حال دیگه مهمی است که پوست کلک در استودیو افتاده ای کله را که خورده زفر جان این منطقه به خیالم ساحه خودت است نه؟ اینجا یک دانه پوست کله هم افتاده با سر و پایم ماندن دیگه مقبول شده مردمانم شاگر رو من ناخت اینجا یکان گپای دیگه بست بالاخره چند دقیقه هم گذشت از چند دقیقه هم بیشتر ما میخوایم این دیگر یک بار چک کنم واه واه این دو تا شده نه؟ دو تا را دیده نه؟ یک سه برانی کدو جور شده این ماهی خب دیگه ببینیم که داورا چی میگن و های نظریات داورا را
اینال دیدین خرابی ها را نه یک یا نه سه دانه خرابی. من داور نیستم اگر نه گالمی ها لاجر قلم کاغذ را برداشته بودم اینجا یکان آفرینی میدادم بر زفر جان. اینی سوپ؟ لارو ننداختی در بینش. داور صاحبا؟ بله. آقای سیف الرحمن میگه که همینجا ما یکان چیزا را دیدم مچم شما متوجه بودید. خب من ظاهراً میبینم جمعه خان جان سلیقه بهتر داره و ظفر جان هم ناراحت نشه و هم خب در آشپزی موارده ها پیش میاد و من هم قسمی که شما دیدین من هم میبینم کم و کاستی در کار ظفر جان دیده میشه که آفرینش بازم. این موارد هاست. همچنان ظاهراً کار جمعه خان جان خیلی پیش رفته و ما میبینیم که خیلی سرعتش بالاست و ظفر جان کنتر است. امیدوار هستیم که در کارشان تند باشن و کارشان هم و نتیجه کارشان هم بهتر خوبتر شد. کار اردوشان خوب میدرخشن اما در نخست ما نوت گرفتیم امرای خود جمعه خان یکم ذره تیز بده در کار خود و جعفر جان هم همچنان در نخست اول خوب بودن اردوش و از لحاظ محیط زیستی یعنی پاکاریشان جمعه خان توانست که چند امره بالاتر بگیر نسبت به جعفر جان. دیگه تا فعلا خوب هستن، اردوشان خوب میدرخشن و خوب کار میکنن. دیگه ببینیم که در کاسا چی بمرایه، چیزی که میگه دیگه از کاسا بمرایه. آقای برکت الله بسیار تشکر. ما ظاهرن که داوری میکنیم در قسمت آشپزینا، ما فکر میکنیم جمعه خان جان خوبتر پیش میره و سای ظفر یک کمی سستر هم است ولی خوب است. این هم از میوه‌جات استفاده میکنه، بعد مواد غذایی سبزیجات استفاده کرده که منو یادداشت کردیم و فکر میکنم آقای جمعه خان کمی غذایش از ظاهرا معلوم میشه که آماده است، آماده به خوردن است و از سید ظفر فکر میکنم هنوزم مانده، هنوزم کدو تراش داره، کدو پوست کدر است که ببینیم که چی میبره. سید ظفر هم به نظرم کارش خلاص است، دیگه چیز نمانده تا که میبینیم شنا خلاص است. اردویشان به نظرم خلاص، فقط آماده آوردن است. ببینیم که مزهشان چه قسم است از لحاظ مزه و سلیقه و وصلیت غذایشان، ببینیم چه قسم است. دیگه خوب است، اردویشان پیش رفتن. اینمی ظفر جان خودش تنها مانده فکر میکنم به کارهای خود، به دستیارش کم کندی میکنه، کمک نمیکنه. امرایش چطور ظفر جان؟ دفعه اولش است. کلی گپ سر دستیار است، نه دستیاری که لایق باشه تستیز بده و ای را آماده کنه و را آماده کنه. باز کار به سرعت پیش میره. این از شما کم ملامت چی است؟ امی دستیار بزرگوارتان است. خب بیننده های عزیز، از وقت برنامه هم کم مونده، غذا هم اساسا تمام شده و جمعه خانم خوب یک سوپ پریزان آماده کرده برای داورای عزیز. سوپ پریزانه چه رقمی است؟ یعنی هیچ چی داشت نداخته. فکر میکنم در استودیو ما هیچ ترکاری، هیچ مساله جات، هیچ چیز نبوده که یک سوپ آماده کرده. اگه فکر میکنی که پریزانه است، یک کاسه برات آماده میکنی. تشکر، لطفت است. حالی که از زمستان است، سوپ پریزانه خوب است. سوپ که هیچ ویتامین نداشته باشه بسیار بد، مریضای فصل سرما خوب است. نه در زمستان خوب است سوپ. اینه سکو همین چمچه است، نیفم چی است اسمش رو گرفتی هیچ نشستیشم پس هم اوجا ماندیش. انت کارا میکنی دیگه نه؟ ظفر جان فکر میکنم سلاته آماده میکنی. امی دستیار تون کلیش از قلم و سلات میوار خونا آماده بکنن، دورک خورده میرن گرد گرد ما. چی رو میپالین؟ قیماق. قیماق؟ تو بیا امرو، امرو ما برد پیدا خواد کدام. تو بیایی تو آماده کن. شما ای رو آماده کنین، ما امرو برد پیدا کدام یارم. من میخوایم امروز کمک بکنم امروی علمی آشپزا. حداقل قیماق خو پیدا کنم ببرم برشان. باش کال به جای قیماق ماست نبرم.
یه اردوش ماست است و یا ماست مسکه. ما باید قیماق پیدا کنم. خب شما برین ببین ظفر چی میکنه. خب ایسته ایسته غذای جمعه خانم آمده شده، شیرنیش هم همچنان سوپش هم و ماهی بیچاره را مقدر کفگیر زد که چی بنام ماهی جا نماند. امون هم دیگه بکش روی بشقاب که ایسته ایسته میکشی تمام شوه داره ازیم نوش جان کنه. مویی آماده کن چی؟ برداورا پخته کردی اینی هم قیمه خوری وقت تان هم تمام شده صوفیه جان وقت اینا تمام شده و غذایشون هم آماده است غذا هم آماده است این اینجا نمیفهمم من آمای از یار هیچ کدام شاید ندارم نچه چی میگنش یاد میگیریم برنامه تمام شد برنامه تمام شد و باز میریم از خودشان پرسار میکنم که نامای از یا چی هست چقدر وقت دیگه داریم؟ جمعه خان خلاص جمعه تمام شده؟ فقط 30 ثانیه 30 ثانیه در 30 ثانیه امیدوار هستم ظفر جان هم اصل را که میخوایم اکس بکنه در تمام شده در 30 ثانیه دیگه ظفر؟ تمام میشه در 30 ثانیه دیگه؟ این خلاص 30 ثانیه گپ شده 20 ثانیه کشید نال 10 ثانیه میشه خلاص دیگه کم عجله بکنه؟ خب بر صورتش وقت از اینا تمام شد ما حساب میکنیم باز خودت کم کم دیگه ظفرم تمام کنه کار خودت تمام میشه 10 ثانیه دیگه مانده خب حالا حساب میکنیم از شماره 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 حالا بریم ما طرف بهیر جان آها و من گشنشی میگن چیز بخورم بیر شو بپرین طرف بهری جان خب دوست عزیز برنامه را تماشا کردین 59 دقیقه زمانی که بر آشپزای عزیز تعیین کرده بودیم تمام شد حال هم زمان رسیده تا آشپزای عزیز غذایی که آماده کردن پیشکش دواره عزیز کنن در ابتدا از آشپز جمعه خان خواهش میکنم که پیش غذایی را پیش کشی دواره عزیز کنند. خب دوست عزیز جمعه خان عزیز پیش غذایی را پیش کشی دواره عزیز کردن نیکی چه پخته کردن از خود جمعه خان میپرسیم در ابتدا برشان خوش آمدید میگم دیر خرق لست شما خانه صدی پخ کردی؟ صبح پخ کردی در جواری نخود ساده صبح او کدو دیم پک استفاده کردی؟ او کدو میم استعمال کردی باشم دیر خب شی خوب دیر عزیز بفرمایید سوپی را که جمعه خان جان آماده ساخته اولا خود دستش درد نکنه قسمی که گفت جواری و نخود و گشنیز مرچسی ها مثلا از این قبل مواد ها داره دهش سوپی خوبی است سوپی ساده است مگر یک ذره نمک کش اضافه شده بود بازم زنده باشین تشکر اجمل عزیز سوپی را که آماده کردن بسیار خوبش بود دیگه طعمش خوب ولی با گفته بیادر ما یکم ذره نمکش زیاد شده اما کدوی را هم که استفاده میکرد باید کدو را زیاد استفاده میکردن که زیاد استفاده نشده بود فقط یک چند توده داخل سو بود دیگه ببینیم که دیگه چی میکنه زنده باشین تشکر برکت عزیز بسیار زیاد تشکر سوی بسیار عالی بود علاوه در قسمی که در سوی استفاده کرده بودن جواری کدو استفاده کرده بودن نخود فکر میکنم کدو بسیار کم بود و همچنان مرج سیاس یک ذره
زیادتر بود که تندتر بود دیگه سوی بسیار عالی بود. زنده باشین، تشکر داور عزیز. خب دوست عزیز، جمعه خان با پیشغذایی خود رضایت کامل داور عزیز حاصل کردن. البته کامل نبود، کمی کمی نقص داشت و نام داور عزیز صحبت کردن، شما دیدن و شدیدن. حال هم نوبت غذای اصلی جمعه خان رسیده تا پیشکش داور عزیز کنیم. بفرمایید. دوست عزیز، جمعه خان غذای اصلی خودم پیشکش داوره عزیز کردن. یکی چی پخته کردن؟ خدای جمعه خان میگن. سدی پخ کردی؟ مایه می پخ کردی ده کردو سره یوزه؟ یوزه بلکل. ده نو کم نو خوارده دی؟ بس ده غرمه ده ده مایه. خخ ده دیر خوب اشتی خوب. داوره عزیز بفرمایید. بسیار تشکر. در قسمت قرمه ماهی البته بگیم که ذائقه بسیار خوب داشت، در ضمن از او سلیقه بسیار عالی که بسیار یک سلیقه همتو ساده دیزاین بسیار ساده داشت و در ضمن از کدو استفاده کرد که از سلیقه غذا بود، میتونست که از بعضی مواد های دیگه هم تریکار جا در ضمن از او استفاده بکنه که از کدو استفاده کرد و بعضی مواد های دیگه، ولی در کل بسیار خوب بود. خوب است. اگه خوی خده خوانده خو خوانده خو خود دوم را دیر هم نه زکر چه ما مخی بود سوب کیم دستی توتی توتی کدوی استعمال کردی و پده کم لگ زرشتا دیر نه لگ زر کدای چیر مکمل مکس کرده وی دی اگه سر ماهی سر او لگ زر فاصله او را چواله وی خیر لگ لگ مگم پی گو مذب نورم خشه وی او پاگه که مال گردی رو و پده که مال گ نه نه پیگو ما دا بایم دیر پارا اندوال بای ساتا لیچی پیو که مال گزیا تا چون پیو که کاما تست خوان در که کنم خو بعد نو یعنی مکمل نشم ویلی چی دیر خو خو خیر بیا بورو سمونگ تصمیمونی سو چی سکی سامده مانا نه سیفر همانی عزیز. خب ما منوبه خود قسمی که جمع خانجان گفت غذایش غورمه نامش بود و مواد اصلی را که کدو از بامایی یعنی بعضی سبزیجات های دیگه یعنی مکس کرده بود، غذای خوب بود. قسمی که پدری ما گفت در صبح شان نمک زیاد بود و در این کم نمک مشکلی ادیمی همچنان میتونید که یک ذرگه که غذایش داغ بکنه که به نظر ما خام آمده بود یک ذرگ باید پخته میشد. پخته میشد بل در دکم زی خواره و در افغانی و خارجی و در کم زی نه پویگه ما چه دکم زی خواره دی خارجی دی؟ داخلی دی. یعنی در دخ پل اختراع بایی خمال ابتکار خودش هست که واقعا افغان ها ابتکار هستن، جوان ها دیگه بایستاد هست. درست، تشکر داره عزیز دیره مننه. قدرمان دوستان و وز هم در جمعه خان در شیرنی وقت را رسده در ترسوی دورانو تا اوراندی کی و نمی فهم دوست عزیز که شیرنی چی را آماده ساختن تا پیشکش داره عزیز کنن. بفرمایید. خب دوست عزیز، جمعه خان شیرینی را پیشکش داره عزیز کردن. دایی چه سپخ کردی یا سی اماده کردی؟ خبال جمعه خان بایی وی بایدی که کیله دا، سیب دا، کیوی دا، اصل پشکی دی بلکل او چاکلیت پشکی بکس خب بلکل او کدومی هم سر بلکل هم دا خبر ما هم کولا چه کدو دا استفاده کردی کنه. خب ایشه خوب داره عزیز بفرماین. جزرد یا شیرینی خوی دیر خواه و بسیار مزه دار کدویم دست ورطا را مکس کرده و لکه اصی ایس نمالومی دو ایس نمالومی دو چی در کدو ده یا دی میوی تم ده سامان دیر خواهسته دیره مانانا دیر خونده بار مانانا با سیفر رحمانی عزیز. خب امو موارد و مواده ای را که خودش گفت مثل که کیبی دایش بود و سیب است و کدو هم بسیار کم مالوم میشه کاکاو است سلیقه‌ش هم نام خدا دوست داشتنی خوب
مزیش هم واقعا شیرین بود. من میستایمش. بسیار تشکر. زنده باشین. تشکر. و برک جان برکت. بسیار تشکر. فکر کنم شیرین بسیار عالی بود. چیزی که زیاد استفاده کردم سیب بود. بسیار خوب بود. و همچنان من کدو را چون ندیدم میتونست که یک کمی بیشتر اگر کدو استفاده بکنه. یعنی طعمش حس کردین شما؟ بود کدو بود ولی داشت یعنی بیشتر یعنی مهارت خود نشان داده که هیچ بر شما معلوم نشد که قسم بود مثل میوه واره خورد. دقیقا بسیار شیرین عالی بود. امید موفق باشم. نړی من نکول دوران وسخه او جمعه خان نن دې خبرونه کې سز دا کړل. نن خبرونه څنګه وتاته؟ خبرونه ډیره خوژاوه او خوشاله سم چې رالم خبرونه ته او د خبرونې مې لږ تجربه زیاته سو. بالکل دا ډیره زیاته مننه او په دې هیله چې د خبرون کې د خبرونې ګټون کې ته وسې با او بیا هم په خبرونه کې راشي د بل آشپز سره مقابله وکې او ګټون کې ته وسې بریالی ته وسې. ډیره مننه. خب دوست عزیز، آل هم نوبت آشپز بعدی ما رسیده. ظفر جان تا پیش غذایی را پیشکش داوره عزیز کنند. بفرمایید. دوست عزیز، ظفر جان پیش غذایی را پیشکش داوره عزیز کردن. نیکی چی پخته کردن خود ظفر جان خواد گفت. در ابتدا برشان خوش آمدید میگم چون جوان است و امروز اولین بار است که در برنامه رقابت داره. بسیار خوش آمدید. خوش باشید. نباشید دیش سپازش نخود انداختیم. آها جا و جا خود جا جواری انداختیم. جواری ها و هم دیگه موادایی که دیشی بود لازم بود وارم کدو هم استفاده کردیم. استفاده کنیم انداخت. سی خوب اشته خوب داره عزیز بفرمایید. خب ظفر جان خسته نباشی. صبح واقعا خب صبح ترکاری و نخود و جواری و همو کدو را به خود داشت، همچنان مرچ دلمه‌ای سلیقه واقعا خوبش دیگه. برعکس که صبح جمعه خان جان نمک زیاد داشت، از خودت کم نمک بود. کمی کاسی را در قسمت نمکش میبینم. تشکر اجمن جان. صبح اول چرا وړم چې په دې کې به څه نه وي، ځکه چې ټول لاندې تللي وو که نه ناست وو او هر څه پکې شته، مثلا نخود دی او جواري دی، دولمه مرچ دی او صبح ښه وو. لکه څنګه چې زما ورور وویل چې لږ مالګه یې کمه دی، رښتیا سره مالګه لږ کم دی، نور ښه سلیقه او ښه ذایقه او ښه خوندور. ډېره مننه. خوشحاله اوسې. خب برکت جان بسیار تشکر. ظفر جان صبح بسیار خوب داشتن، قسمی که سیف رحمان جان اشاره کردن برعکس سوپ جمعه خان جان که اونا مرچ سیاه داشت، اینا مرچ سیاه نداشتن و کم نمک، اونا بیشتر نمک داشت، اینا کم نمک بودن. دیگه سلقی خیلی خوب داشتن. مو چیزی که یعنی غذای اصلی غذا بود، یعنی کدو بیشتر استفاده در بخش بین بخش بسیار خوب بود. بسیار سوپ عالی بود. موفق باشین. زنده باشین. تشکر. خب دوست عزیز، آل هم نوبت غذای اصلی ظفر جان رسیده تا پیشکش دواره عزیز کنند. بفرمایید. دوست عزیز، آل هم ظفر جان بر ما میگه که غذای اصلیشان چی است؟ چی پخته کرده؟ چی است؟ سی نه مرغه که تو تخم اخته شده و در آرد سخاری پخته شده به او دیگه شما ماس هست باردن کدی بانجرمی او هم در اون بین بپک سرخ هم مواد لازمه بود. خب کدو کدو را استفاده کردیم. درست کدو. خب بس اشتای خوب دار عزیز بفرمایید. کدو را خوبش پخته کرده بودن، یعنی مثل چپس واره، اما اگر میکس میکردن همراه خود سینه مرغ
و یا هم یکم ترکاری یا پالک چیزا رو می‌انداختن بسیار مزه‌دار می‌آمد. اما اینا به شکل تنهایی پخته کردن دیگه مزهش خود کدو است، اما اونقدر جالب به نظر نمی‌رسه. خود تکلیف کشیدن خوب بود. تر تشکر. غذا بسیار خوبی داشتن، ماهی خوب داشتن. فکر کنم ماهی کمی سخت بود. کدو البته چپس کردن، کدو را چپس کردن، بسیار ذائقی عالی کشیده بودن. و همچنان امرو سالات در قد یک غذا نمیگه، ما سه غذا بود اینجا دیگه. همچنان در قسمت سلیقه غذا بسیار یک سلیقه همتو خوب و دیزاین بسیار خوب داشتن. در کل امید موفق باشن، بسیار خوب زنده باشین. تشکر ظفر جان. قسمی که گفتیم مرغ بود، یعنی مرغ واقعا بسیار خوب معتدل برابر سرخ شده بود، خوشمزه بود و این سلیقه تا نشان میده که اگر کدو را چپس کردی بار اول است، من میبینم آفرینت دیگه یک کم در سوخته بود و سرخ شده بود زیاد، مگم خوشمزه است. همچنان قطعش سالاتت و سلیقه یعنی بشخواب تو واقعا دیگه عالی بود. تشکر، خیلی خوشمزه. زنده باشین. تشکر. خب دوست عزیز، آل هم نوبت شیرنی رسیده. ظفر جان شیرنی را آماده ساختن تا پیشکش داره عزیز کنند. بفرمایید. خب ظفر جان، شیرنی را که پیشکش داره عزیز کردی چی است؟ یک نوع شیرنی است دایش سیب انداخته داشته و اینم اینجا رقم چی بود میواجد اضافه شد و کدو هم استفاده باکس سرخ هم او را من کرد. اشتای خوب تغیر عزیز بفرمایید. بسیار تشکر سید ظفر جان. شیرین بسیار عالی آماده کرده بودند که از انواع ترکاری از میوه‌جات استفاده کرده بودند، در ضمن از میوه‌جات خشک استفاده کرده بودند. همچنان در قسمت دیزاین از سلیقه بسیار عالی بودند و همچنان از میوه‌های مختلف که چند قسم میوه‌ای که سیب بود، البته کینو بود، از ضمن میوه‌ای استفاده کردن بسیار عالی بود. شیرین بسیار عالی داشتن. موفق باشند. تشکر. اجمل عزیز، کچیر سور سندک اغا نوی کدو نوی نده بخاما خدیر نمری اوڑلی او بل کدوی نو لکه چی استعمال کرده وی چی نپویگم وی چی دیر کم استفاده کرده او دیر کم استفاده کرده و او نور دیر خایسته و دیر مزدار دیر خونده برو تاوری سپاده بسار محرانه فامده نمیشد بسار عالی بودم کدو داشتک و فکر میوه خوشکم پسته داشتو دیگه در مجموع ما باید یک کلام بگویم که از هم از سلیقه هم از مزه عالی بوده. تشکر دست درد نکنم. زنده باشین. تشکر دوباره عزیز و سپاسگزارم از ظفر عزیز، چون اولین بارش بود که امروز مسابقه داشت و نخستین تجربه شان بود و با امیدی که برنده مسابقه خودت شوی. سید ظفر عزیز بسیار تشکر. بفرمایید. دوست عزیز، شما هم فرصت دارین تا برای این دو آشپز به یکی اونها رای ارسال کنین. ای که با کدام شیوه رای ارسال کرده میتونین با طریقه رایدهی آشنا میشه. شیوه رایدهی به آشپزان مورد نظرتان. به مینیوی پیام موبایلتان رفته کد رایدهی آشپزان مورد نظرتان را بنویسید و به شماره 2020 ارسال نمایید. نکته، شما از همه شبکه‌های مخابراتی که خواسته باشید رای ارسال کرده می توانید. هزینه برای رای شما 10 افغانی است. شما می توانید الا تاریخ 3 اوت رای ارسال نمایید. برای تعداد زیاد از رای دقیق جوایز در نظر گرفته شده است. کد رای دهی به جمعه خان 007.671. کد رای دهی سید ظفر 007.672. دوست عزیز، با طریقی رای دهی خوش آشنا شدین. پس رای ارسال کنین هر آشپزی را که دوست دارین و کار کردش در برنامه خوش کردین. تا برنامه بعدی که باز هم در خدمت شما عزیزان قرار میگیرم، شما را به خداوند یکتا و به همتا بسپارم.